بسم الله الرحمن الرحیم. اسم من حمید شریفی هست. تخصص من در مهندسی مکانیک و علم کامپیوتر هست. در مورد صدای آقای دکتر اکبری تحقیقاتی کردم که اینجا به نظرتون میرسونم. صحبت هامو با این آیه از قرآن کریم شروع میکنم. و هو الذی خلق السماوات والارض بالحق و یوم یقول کن فیکون. اوست که آسمان ها و زمین را به درستی آفرید و روزی که میگوید باش پس می باشد. سوالی که برای من مطرح بود این بود که آیا صدای ایشون میتونه باعث شفای بیماران بشه؟ در نظر بگیرید که همیشه ارتباط مستقیم بین ایشون و بیماران وجود نداره. به عنوان مثال صدای ایشون میتونه روی CD ضبط بشه و این CD ها در یک زمان دیگه توسط بیماران گوش داده بشه. در واقع صدای ایشون توسط میکروفون به یک جریان الکتریکی تبدیل میشه. این جریان الکتریکی توسط کارت صدا ازش نمونه برداری میشه و این نمونه ها به صورت 0 و 1 روی هارد دیسک یا CD ضبط میشه. در زمان دیگه هنگام پخش این 0 و 1 ها خوانده میشه، کارت صدا اونو به یک جریان الکتریکی تبدیل میکنه، جریان الکتریکی به بلندگو فرستاده میشه و بلندگو امواج صوتی ایجاد میکنه که توسط بیماران شنیده میشه. برای همین من هیچ رابطه مستقیم بین ایشون و بیماران یا یک رابطه تلپاتی نمیبینم. پس اون چیزی که باید باعث شفای بیماران باشه باید خود فرکانس های صوتی ایشون باشه. برای همین لازمه که راجع به این فرکانس ها تحقیق به عمل بیاد. این باعث شد که من راجع به صدا درمانی تحقیق کنم که در اینجا به خدمتتون ارائه میدم. در اینجا به طور مختصر به تاریخچه صدا درمانی میپردازیم. موسیقی و صدا از قرنها پیش برای درمان بیماری ها استفاده می شده. چینی های قدیم حدود 3000 سال قبل از میلاد مسیح از موسیقی برای درمان استفاده می کردن. صدا همطور در مصر برای درمان بیماری ها استفاده می شده. در یونان آپولو خدای طب و موسیقی بوده. در روم از صدای سنج و حرکت آب برای درمان بیماری های روانی استفاده می کردن. همینطور داوود علیه السلام برای دفع شیاطین از صدای چنگ استفاده میکنه. سرخپوستان قدیم از صدا و رقص برای درمان بیماری هاشون استفاده میکردن. دانشمند ایرانی فارابی در مورد اثر موسیقی و صدا بر روی روح مطالبی داره. بنابراین میبینیم که صدا از زمانهای قدیم برای درمان بیماری ها مورد استفاده قرار می گرفته و چیز جدیدی به هیچ وجه نیست. خب حالا که راجع به تاریخچه صدا درمانی کمی صحبت کردیم، بد نیست که به صدا درمانی در عصر حاضر بپردازیم. در اینجا نمیشه از کارهای دکتر هنز جنی و دکتر پیتر گیمنر که در زمینه سایماتیک همون علم صدا کارهای بسیار با ارزشی انجام دادن یاد نکرد. در اینجا شما را دعوت میکنم به فیلمی که توسط خود این اشخاص تهیه شده توجه بفرمایید. The film you are about to see has no characters, it has no people. It is a film to describe to you and explain visually the effect of cymatic frequencies on texture, structure, water, oil. If you spare a little of your imagination as you watch this film as it runs, you will see many things that answer many questions. You will see living forms, living amoeba, almost animal-like creatures. You will see continents being formed. Everything owes its existence
solely and completely to sound. Sound is the factor which holds it together. Sound is the basis of form and shape. In the beginning was the Word, and the Word was God. We are told that this is how the world began and how creation took shape. We put that into the modern idiom and say that into the great voids of space came a sound and matter took shape. Please watch carefully. خب در اینجا دکتر منر صحبت کردن و گفتن که قرار هست در فیلم هایی که خواهیم دید اثر صدا رو روی بافت ها، سازه ها، آب و روغن ببینیم و گفتن که به نظر ایشون در واقع تمام موجودات و اشیا وجودشون رو از صدا میگیرن و در ابتدا صدای خدا بود که باعث به وجود آمدن تمام جهان شد. خب به بقیه فیلم توجه میکنیم. What we see here is the effect of vibration on a specific substance. We use sand and lycopodium. The sand forms the lines. We can also use different shapes of plate. Here we have a triangular plate with a crystal attached to its underside. We change to a higher note and see a rather more complicated figure. Now we can also observe moving waves. Here the sand is flowing in a current. When the wavelengths are short, these currents produce a rotary effect. Areas become defined in which the particles are actually rotating. In vibrating glycerin, we see continuous waves which form the queerest figures. And yet, the extraordinary things we see here are simply and solely the effect of vibration. A fluid colored black is dripped into a transparent fluid. Vibration now gives rise to curious eddy formations. Plastic substance is shaped into a ball by the wave trains of the vibrating membrane. The masses are jiggled round, but gradually proper spherical shapes are formed, created by nothing more than the vibratory process. Materials and substances and the various states of aggregation behave in characteristic ways under the effect of vibration, or we can say that their behavior is specific. Here is a pulp. Here again, round shapes are formed, and circulation is set in motion. There is a definite ripple effect caused by the wave trains in the vibrating membrane, a rich field of effects due to vibration. And, to end with, here, by way of contrast, is a sonorous figure, a static figure instead of a dynamic one, representing the opposite pole in the vast range of phenomena that make up the world of vibration. خب اینجا دکتر منر رو میبینیم که از دستگاهی که درست کردن و صدا تولید میکنه با فرکانس های خاص دارن روی بیماران
کار میکنن و باعث بهبودی اونها میشن. خب این فیلم رو باز ادامه میدیم که بعد از این صحبت هایی خواهیم داشت از خانم ماندرا کرامول که صحبت میکنند راجع به بهبودی به وسیله روشی که توسط دکتر منر به وجود اومده. The single tone, when directed toward a specific place in the body, can change the structure within the tissue, within the molecules. What do you see with what? So what do we do when we have a big ouch? Well, maybe we could look at sound to make that big red spot go away. So right now I'm going to take you through a few slides that show you that sound in fact does heal. Audible sound. You could have your Tibetan bowl, you could have your quartz crystal bowl, your tuning forks, and any wonderful melodious voice coming from your lips. Sound does heal. These particular slides that I'm showing you, the sound regenerating the tissue came from Dr. Manner's work that we carry on at Sima Technologies. This is a picture of a racehorse. This is an ultrasound. خب اینجا راجع به بهبودی یک اسب مسابقه که دارای پارگی بافت ها شده بوده صحبت میکنن که 30% از بافت های این اسب به مسابقه پاره شده بوده و با استفاده از ساوند تراپی تونستن که بهبودی کامل ببخشن و کاملا تیسوها و بافت ها ریجنریت شده، دوباره به وجود اومده. The unfortunate thing about the race horses is that it is a business, and the owners normally just rest the horse for a short period of time, and then they need to get the horse out there running again. So what happens when we re-injure ourselves? That part of the body tears again, and so the body's natural band-aid is scar tissue and adhesion. So it makes a little knit there. It says we're not going to let this happen again. And it's the same with these race horses. So this horse, you'll see the name of the horse at the very top is rarely found. And it is a commonly found injury. This torn tendon, you can see with the red circle there at the top, is a 30% tear. And 6 weeks later, you can see that it doesn't look like it's there at all. And you might say to yourself, well, gee, if I rested for 6 weeks, which they don't allow these horses to rest for 6 weeks, but if I rested for 6 weeks, my tendon, it might be pretty good there. The amazing thing is that there's no scar tissue or adhesions. The tissue is totally regenerated like there is never an injury before. So we had some really great success with a lot of racehorses because it is such a common injury with that particular, 25 to 35%. خب اینجا راجع به یه اسب دیگه مسابقه صحبت میکنن که 95% پارگی داشته. در واقع این اسب دیگه تقریبا هیچ ارزشی نداشته، ولی با 6 هفته یا 6 جلسه استفاده از صدا تونستن دوباره بافت هاشو تقریبا به حالت اولیه برگردونن که حالا از خود ایشون tears. Then we had the big guy, the frack is his name, and he had a 95% tear. They actually had to come on to the racetrack and carry him off with an ambulance. And 6 weeks later, we have this beautiful tissue that has regenerated, and they wanted to put this horse down, and we're happy to say that he's running again and winning. And this is the ultrasounds from a different perspective. We just couldn't believe it that it was so good. And here we have stiff, gnarly joints. I know I've had some problems with this myself. خب اینجا راجع به بیماران دیگه صحبت کنه، بیمارانی که اشخاص مثل پیرزنی بودن، دستشون مسئله داشته و همینطور
اشخاص دیگه که در اینجا به طور مختصر صحبت میکنن و میتونید ببینید. And the condition here that is being was diagnosed with this woman. This is a 72-year-old woman. She has something called Dupuytren's, but we all have, you know, nodules that kind of come up. This is a fascia cord. If you look here, you can see there's no nutrient-rich oxygenated blood getting into that area. She can't straighten out her hand, her fingers there. And you see that she's a pain level of a 7 on a scale of 10. So she couldn't sleep through this pain. Many times she had to have some assistance in getting sleep. And we all know how cranky we get when we're not sleeping, right? So here we have after 6 sessions. It's very nice regeneration there. We've had some great results with, this is a gentleman that was diagnosed with emphysema and was on a lung transplant list. And so we're investigating this more thoroughly because now he's doing really well. No longer on the lung transplant list. And this is another condition, lung condition called pulmonary fibrosis. So what we're seeing here in the lung area is not a lot of activity. And so right after a session with the SIMA codes, we see some increased flow. If we're not getting oxygenated, nutrient-rich blood through all parts of our body, we need some help. And so that's the case with that. Here we have a study on peripheral vascular disease. Sometimes as we get a little older, our blood pools in the lower extremities and it gets a little out of hand. And so we've had a study at BEMS published and presented. And so here we have, with the gift of thermography, which allows us to see the vascular activity in the body. Whoops, come back here. We can see the before, the after 20 minutes, and actually 25 hours later, the sound is still, where the body's receiving the therapeutic effects of the sound in the body. خب پس ما دیدیم که واقعا ساوند میتونه باعث بهبود بیماری ها بشه و در بعضی جاها میتونه 100% کاملا باعث بهبود بیماری ها بشه و مثلا در مورد پارگی بافت ها کاملا میتونه اثر پارگی رو بس بین ببره و باعث ریجنریت شدن، دوباره تولید شدن بافت ها بشه. خب برای اینکه این مسئله یه مقداری ملموس‌تر بشه برای شما، اینجا چند تا آزمایش ساده است که من اینجا دارم پرزنت میکنم، بهتون نشون میدم. اینجا با یک لوله آب و ما یه بلنگو گذاشتیم، در واقع توی یوتیوب من پیدا کردم یه بلنگو گذاشته شده که یه سری فرکانس خاص رو تولید میکنه، فرکانس حدود 23, 24 و 25 هرتز. و این لوله آب که به صورت آروم باشده و جریان آب درش حرکت میکنه، تحت تاثیر این صدا باعث میشه که شکل‌های مختلفی بگیره و بعضی موقع آدم احساس کنه که اصلا جریان نداره یا جریان در حالت وارونه داره انجام میشه، که اینو با هم میبینیم که این آزمایش رو میتونید در خونه انجام بدید. فرکانس در واقع 24 هرتز باعث میشه که ما به نظرمون بیاد آب اصلا متوقف شده و یخ زده، در حالی که در واقع جریان داره. فرکانس 23 هرتز باعث میشه که ما به نظرمون بیاد آب داره عکس حرکت میکنه، در واقع به جای اینکه پایین بریزه داره بالا میره. Try 25 hertz. فرکانس 25 درجه باعث میشه که احساس کنیم که آب داره به سمت پایین با سرعت پایینی، با سرعت کمی حرکت میکنه. The 24 freezes it.
این It's a D24. 25 هرتز هست، Yeah. 24 هرتز. D23. 23 هرتز جریان عکس حرکت میکنه، به نظر در واقع میرسه. خب پس می‌بینیم که صدا میتونه باعث تغییر شکل بشه و مثلا آب شکل‌های مختلفی رو به خودش بگیره. در اینجا یه آزمایش دیگه است که ما یه پلیت رو تحت تاثیر صدای انسان قرار میدیم با فرکانس‌های متفاوت و مشاهده میکنیم که این پلیت به چه نحوی ارتعاش میکنه. یه پودری روی این پلیت، روی این صفحه ریخته شده که این پودر در اثر ارتعاشات پلیت شکل‌های مختلفی به خودش میگیره که با هم نگاه میکنیم که این شکل‌ها در واقع در اثر مودهای ارتعاشی پلیت هستند. خب اون چیزی که در واقع اینجا دیدید که یک حالت پودرها که به صورت نامنظم بودن در اثر ارتعاشات صفحه به شکل‌های منظمی به خودشون گرفتن. در واقع ارتعاشات صفحه باعث حرکت این گرد روی صفحه شد و این حرکت باعث شد که اینها شکل‌های مختلفی رو ایجاد کنند. در واقع میشه گفت حالت بی‌نظمی اولیه تحت تاثیر صدا یک نظم دار شده و در واقع این ذرات گرد روی صفحه نظم پیدا کردن، مرتب شدن. از نظر علمی میشه گفت که انتروپی کاهش پیدا کرد. یک حالت بی‌نظم تبدیل شد به حالت با نظم. از طرف دیگه ذرات حرکت کردن. بیماری چی هست؟ مثلا سرطان در واقع بی‌نظمی مولکول های بدن هست که این میتونه در اثر صدا نظم پیدا کنه و برای همین نباید تعجب کنیم که در اثر صدا مثلا سرطان میتونه بهبودی ببخشه، بهبودی پیدا کنه، چرا که به یه نحوی البته باید فرکانس مناسبی استفاده بشه که به نحوی این سلول ها بتونن نظم اولیه خودشون رو پیدا کنن و این چیزی که ما داریم میبینیم این که صدا میتونه این نظم رو ایجاد کنه. راجع به آب صحبت کردیم. نمیشه از کارهای دکتر ماسورا اوموتو روی کریستال های آب یاد نکرد. ایشون در واقع نمونه های آب رو میگیرن و توی یخچال، توی ظرف‌های کوچیکی میذارن، توی یخچال میذارن در دمای منهای 25 درجه تا یخ بزنه. بعد اونها رو آب شدن این یخ ها رو زیر میکروسکوپ مشاهده میکنن که یک نوع کریستال های خاص اینجا جنریت میشه، به وجود میاد که ازش عکس برداری میکنن. حالا این آب اولیه اگر در تحت تاثیر صدا قرار بگیره شکل این کریستال ها عوض میشه و این پدیده بسیار جالب هست. در واقع مولکول های آب تحت تاثیر صدا یک نوع کلاستر بندی میشن، یک نوع نظمی پیدا میکنن که بعد اونو وقتی که از کریستال های یخ عکس برداری میشه دید. به عنوان مثال ایشون آب مقطر رو
تحت تاثیر صدای مثلا موسیقی موزارت، بتهوون و اشخاص دیگر قرار دادن. حتی برای آب صحبت کردن و بعد از اون کریستال ها عکس گرفتن که اینجا با هم نگاه میکنیم. در واقع این صدا باعث تغییر کریستال ها میشه. IHM General Institute has studied water for many years. Through his research, he has come up with an innovative new way to capture the essence of water. Based on his work, he has published a collection of photographs entitled Messages from Water. He brings the water back to the Institute as specimen. First, he taps the bottom of the container to activate the water. Then, he squirts 1 milliliter of water onto each petri dish. The petri dishes are placed inside a freezer in the laboratory and frozen at minus 25 degrees centigrade. The crystals are then examined inside our laboratory, where the temperature remains at a constant minus 5 degrees centigrade. 3 hours later, we examine the tip of each ice block by illuminating it under a microscope. The crystals start to grow and expand as the temperature of the ice tip rises under the microscope. In one quick moment, our researcher identifies a sparkle and photographs it, all within minutes, while the crystal continues to grow and expand before it returns to its liquid state. How will the crystals change when water is exposed to music? In order to maintain consistency, we use distilled water throughout the experiment. This is crystallized water before it is exposed to music. Watch what happens when we play Mozart. crystals as it follows the music. It is as if these water crystals were a reflection of our own emotions. خب اینجا در واقع آبو تحت تاثیر صدای انسان قرار میدن با کلماتی مثل thank you. در واقع thank you به آب گفته میشه و بعد عکس برداری میکنن، همینطور کلمات دیگه که حالا شکلشو خواهیم دید. The first word we exposed water to was arigato. This is a Japanese word for thank you. The result was a formation of a beautiful crystal structure. Conversely,
this is what happened when we exposed the water to negative words, such as "you fool." Multiple experiments followed as we continued to expose water to positive and negative words. As a result, we observed major differences in crystal formation. همینجوری که میگن با کلمات خوب کریستال های زیبایی ایجاد میشه، با کلمات منفی مثل احمق و خلاصه کلمات ناسزا کریستال های خیلی زشت و بدترکیبی به وجود میاد و اون فرم زیبایی خودشون دیگه نداره. و میدونید که 75% بدن انسان رو فقط آب تشکیل میده، برای همین میتونید اثر صدا روی بدن حس کنید. Beautiful words manifest as beautiful crystals. Gentle words manifest as gentle crystals. By appearing before us in its crystal form, water is letting us see the hidden power behind words. Here is another experiment that characterizes the mystical power of words. خب اینجا یه آزمایش دیگه هست که اینجا به جای آب در واقع یه مادر و فرزند از برنج استفاده میکنن. برنج پخته رو 2 تا ظرف میذارن، درشون کامل میبندن در یک شرایط محیطی. به یکیش مرتب تنکیو میگن در مدت 1 ماه و به یکی دیگه ناسزا میگن، میگن احمق، و تا 1 ماه این کار ادامه میدن. بعد از 1 ماه برنج ها رو میبینیم که در این 2 تا ظرف به چه شکلی تغییر پیدا میکنن. اونی که در واقع تنکیو بهش گفته شده هنوز شاید بشه گفت قابل استفاده است، در حالی که اون یکی کاملا خراب شده و بوی نامطبوع تولید میکنه. Inspired by our previous experiment, a mother and son came up with an experiment that they could perform on their own. In this experiment, they put cooked rice into 2 glass containers. Every day they said thank you to one and you fool to the other. The elementary school age son continued this experiment for 1 month. At the end of the month, the rice that was told thank you gave off a rich and pleasant smell like that of malted rice. The rice that was told you fool turned black and gave off a foul odor. Next, we conducted another experiment, one that involved projecting our thoughts onto water and testing the effects of human thought forms and words. در اینجا در واقع آزمایش دیگه انجام میدن و به جای صدا دیگه از افکار استفاده میکنن و آبو در معرض افکار خوب و بد قرار میدن و بعد ازش ازش عکس برداری میکنن تا نتیجه ببینن که کریستال ها به چه فرمی تغییر پیدا میکنه. In this experiment, we used 2 glasses of tap water taken from Tokyo. We should note here that crystal formation has always eluded the waters of Tokyo. To one glass, all of the participants expressed gratitude, first out loud, then with their eyes closed. Next, they observed the water for any changes. Like so many times before, once again, we observed a total lack of beautiful crystal formation in the tap water from Tokyo. خب در اینجا نتایج آبی که آب شهر ترکیه هست که بدون این که بهش کلمات خوب و بد یا افکار خوب و بد منتقل بشه عکس برداری شده. می‌بینیم که کریستال های قشنگی تولید نشده
Next, we will observe the water that was exposed to good thoughts. و این هم کریستالیه که Then, from within the darkness of the افکار خوب بهش microscope, منتقل a شده. small crystal appeared and slowly started to grow. A magnification increase revealed the sudden emergence of a single crystal, clear and simple, as if to epitomize the thoughts of the people who had gathered. And then, in response to the words and thoughts of the participants, the tapped water from Tokyo produced a beautifully balanced crystal. و این در واقع اون آبی هست که همون آب شهر توکیو که افکار خوب بهش منتقل شده و با توجه به افکار ساده و مناسب شرکت کننده ها کریستال خیلی زیبایی رو به وجود میاره. خب این دیگه اثر امواج مغناطیسی افراد رو روی آب نشون میده. خب حالا که ما دیدیم واقعا آب میتونه تحت تاثیر صدا تغییر پیدا کنه و صدا میتونه شفابخش باشه، بعد نیست به قرآن خودمون رجوع کنیم ببینیم قرآن کریم در مورد صحبت آیا آیه هایی داره که به نحوی اشاره کنه. در تحقیقی که من کردم من به این آیه خیلی توجه کردم و اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. جالب اینجاست که اینجا در این آیه وقتی فرمان خدا برای وجود یک چیز تعلق میگیره از یقول استفاده میشه، در واقع خدا میگه. ما اینجا یقول داریم. من گشتم برای این آیه در قرآن، من 8 تا مورد پیدا کردم و در هر 8 مورد از یقول استفاده شده. در واقع خدا برای خلق یک چیز، در واقع وجود چیزی، اینجا از کلمه یقول استفاده شده و خدا میگه. این هست. مثلا حالا شروع کنیم از آیه اول: بدیع السماوات والارض و اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. پدید آورنده آسمان ها و زمین و هنگامی که فرمان به وجود آمدن چیزی را صادر کند فقط به آن میگوید. اینجا لفظ میگوید برای من خیلی با ارزش است. میگوید باش پس میشود. آیه دیگه: قالت، این از زبان مریم علیه السلام هست، قالت رب انا یکون لی ولد ولم یمسسنی بشر قال کذلک الله یخلق ما یشاء اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. باز اینجا یقول له کن فیکون. باز اینجا به آیه بعدی: ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له کن فیکون. باز قال. همیشه کن فیکونی که من دیدم توی قرآن با قال همراه بود. آیه دیگه: و هو الذی خلق السماوات والارض بالحق و یوم یقول له و یوم یقول کن فیکون. و باز اینجا میگوید باش پس میشود. اینجا تو این آیه نکته دیگه هم هست که جالب هست و اینجا در روز گفته میشه: و هو الذی خلق السماوات والارض بالحق و یوم، و روزی که میگوید. خب این روز میدونید که روز ما نیست. این روز برای که در واقع قرآن استفاده میشه میتونه به مدتی از زمان گفته بشه و این میتونه در واقع تدریجی باشه. در طول این روز این کن فیکون انجام میشه. و خلاصه باز اینجا جالب اینجاست که ما لفظ یقول داریم. اینجا کلمه یقول هست، گفتی میشه. آیه دیگه: انما قولنا لشیء اذا اردناه
ان نقول له کن فیکون. باز اینجا آیات دیگه هست و باز تمام این 8 مورد که کن فیکون من داشتم، توی تمام این 8 مورد کلمه گفتن استفاده شده. در واقع امر خدا به وسیله گفتن ابلاغ میشه. پس این میتونه سخن آقای دکتر منر که در واقع از بایبل، انجیل، تورات استفاده کرده بود درست باشه که در واقع خدا خلق آسمان ها و زمین رو با کلمه، با سخن گفتن، با در واقع ساطع کردن موجی، به وجود آوردن موجی، یک نوع امواجی خلق میکنه. خب پس میبینیم که توی قرآن هم باز ما میتونیم دلیل برای به وجود آوردن خلق به وسیله کلمه باشه. همینطور نکته دیگه، خود نماز، ما نماز رو میخونیم و همه میدونیم که نماز باید خونده بشه، باید گفته بشه، از زبان خارج بشه. از طرف دیگه ما مناجات ها داریم، ما ذکرها داریم، این ذکرها باید به زبان جاری بشه، گفته بشه. پس تمام اینها نشان دهنده ارزش صوت، کلمه، وقتی که ادا میشه هست که این کلمات میتونه باعث شفابخشی بشه. برای نماز مثلا ذکر شده که خود نماز از نظر فیزیکی بدون آثار معنویش باعث یک نوع ورزش برای بدن انسان هست. از طرفی دیگه بیان کلمات، بیان آیه های قرآن، در واقع خواندن نماز صوت ایجاد میکنه که این صوت خودش باعث شفابخشی میشه، باعث بهبود انسان میشه. خب اینجا ما دیدیم صوت واقعا میتونه باعث بهبود و شفا بشه. حالا آیا تمام فرکانس های صوتی میتونن این اثر رو داشته باشن؟ این سوالیه که باید بهش جواب داد. محققان توی این برای این قسمت تحقیقات زیادی کردن. میتونم در واقع بگم به 2 قسمت من میتونم اینها رو تقسیم کنم. یک سری از محققان سعی کردن از تورات استفاده کنن و سعی کنن تورات رو رمزگشایی کنن که به این فرکانس های خاصی برسن که باعث بهبود میشه. اینجا من اسمش رو هیلینگ فریکونسی گذاشتم. توی این فرکانس ها 528 هرتز فرکانسی است که باعث بهبود دی ان ای، باعث خوب شدن دی ان ای میشه. اسمش این گذاشتن در واقع دی ان ای ریپیر. در واقع میشه گفت گل سرسبد این فرکانس ها این 528 هست. فرکانس میراکل گفته میشه، فرکانس معجزه گفته میشه. چرا؟ چون اثر شفابخشی زیادی میتونه داشته باشه. قسمت دیگه از محققان که کار کردن رفتن سراغ خود اصوات، خود فرکانس ها و ببینن فرکانس کامل چه فرکانسی میتونه باشه. اونها به فرکانس دیگه رسیدند که 432 هرتز هست. از نظر خود من 528 و 432 رو نمیشه به صورت مطلق در نظر گرفت. به نظر من یک طیفی از فرکانس ها شفابخش هستن. چیزی بین 400 تا 600 هرتز به نظر من این فرکانس میراکل باید باشه، فرکانسی که میتونه بهترین اثر رو در شفای بیماری داشته باشه. خب در این جدولی که اینجا میبینید این فرکانس های هست که در واقع سولفیجیو اسکیل بهش گفته میشه که اینها توی فرکانس های نوت های معمولی گم شده، دیگه از بین رفته. توی نوت های معمولی ما از اینها دیگه استفاده نمی کنیم. دوره می فا sol لا سی ما دیگه اینها رو نداره. اینها فرکانس های قدیمی ها استفاده می شده. خب این فرکانس ها میدونیم که نوع حالت شفا بخشی داره. البته باید با تحقیق، با تجربه به این رسیدیم که این فرکانس ها، حالا نحوه استخراجش رو من کاری ندارم، دیدیم که این فرکانس ها با توجه به کارهای دکترمحمد و محققان دیگر دیدیم این فرکانس ها واقعا روی بدن اثر مثبت دارن، باعث منظم شدن سلول های بدن میشن. اینجا باید ذکر کنم که گوش دادن خود این فرکانس ها به تنهایی دلخراش هست. اگه فرکانس ها به نحوی
تغییر داده نشه، تلطیف نشه، خودش برای انسان مقداری دلخراش هست شنیدنش. خب اینجا بیایید ببینیم رابطه این فرکانس ها با صوت دکتر علی اکبری چی هست. برای این کار من صوت ایشون رو آنالیز کردم، آنالیز فرکانسی کردم تا ببینم در واقع صدایشون هنگامی که در حال انرژی دادن هستن. دقت کنید هنگامی که ایشون میگن من دارم انرژی میدم، فرکانس هایی که ایشون تولید میکنن چی هست. اینجا یک نمونه از صوتشون رو گوش میدیم. دل و جانم تو دانی، نگارینا دل و جانم تو دانی، همه پیدا و پنهانم تو دانی، نمیدونم در این دردی که دارم، همیدونم که درمانم تو دانی، همیدونم که درمانم تو دانی، بلا رمزی زبالا. اگر دقت کنید در این نمودار اول فرکانسی اسپکتروم، فرکانس هایی که ایشون تولید میکنن بر اساس زمان رسم شده. میبینید فرکانس هایی که ایشون تولید میکنن در دو منطقه قوی هستن. یکی از اون منطقه بین 200 تا 300 هرتز هست و فرکانس بعدی رو اگه دقت کنید میبینید بین 500 تا 600 هرتز هست، درست؟ که البته گاهی اوقات این 400 هم میرسه در قسمت بالا. در واقع اگر نگاه کنید اصل فرکانس هایی که ایشون تولید میکنن در زمان انرژی دادن دو تا قسمت اصلی داره، یکی 200 تا 300، یکی حدودهای 500. اینجا فرکانس هایی که ایشون تولید میکنن و در هر لحظه میبینید. اینجا نگاه کنید مثلا در این لحظه خاص فرکانسی که ایشون خیلی با قدرت داشتن تولید میکردن حدود 550 هرتز هست. باز ادامه میدیم، نگاه کنید. آیت باشه جنا رمزی بلا رمزی بلا بود، جنون سریز سودای تو باشه، به صورت آفرین و این گمان بی که پنهان در تماشای تو باشه، که پنهان در تماشای تو باشه، غم عشق تو مادر زاد دارم، نه از آموزی استاد دارم، خراب آباد دل آباد کردی، خراب آباد دل آباد کردی، خوشم باد که از جمله غم تو، خوشم باد که از جمله غم تو، خراب آباد دل آباد دارم، خراب آباد دل آباد دارم، خراب آباد دل آباد دارم. پس همینجوری که دیدید باز اینجا کاملا مشخص بود توی این دو رنج فرکانسی بین 200 تا 300 و به صورت کلی بین 400 تا 600 ایشون بیشترین قدرت رو دارن. بقیه رو نگاه کنید ببینید بقیه نسبت به اینها خیلی ضعیفتر هست. وقتی ایشون در واقع در اوج انرژی دادن هستن متمرکز هستن رو این دو طیف فرکانسی 200 تا 300 و از طرف دیگه اون طرف خط بعدی از 400 شروع میشه تا 600 هم گاه ادامه پیدا میکنه. خب بیایید اینها رو مقایسه کنیم با فرکانس های میرکل که نگاه کنید فرکانس میرکل که ما
داشتیم، یک سری از محققان به دست آورده بودن، 528 بود. دقیقا میشه حدوداً وسط رنج فرکانسی که ایشون در طیف دومش تولید میکنه. در واقع ایشون به صورت حنجریشون به صورت طبیعی در زمان انرژی دارن فرکانس 528 و اطرافش رو بالای مقداری بالاتر یا مقداری پایینتر رو تولید میکنن. همون طیف فرکانسی که ما میریکل اسمشو گذاشتیم، همون فرکانسی که باعث DNA ریپیر میشه. پس به صورت مادرزادی، به صورت خدادادی، حنجره ایشون طوری کار میکنه که دارن بهترین فرکانس رو هنگام انرژی دادن تولید میکنن. برای اینکه اینو من بیام یه مقداری مشخص تر کنم، بیاد فرکانس هایی که ایشون تولید میکنن خارج از رنج 400 تا 600 رو حذف کنیم. فرکانسی که در واقع میریکل گفته میشه. در واقع من یه نکته دیگر هم اشاره کنم. فرکانس دیگه‌ای که ایشون تولید میکردن که قوی بودن میخوره تو این رنج 285 که اینجا اینفلوئنس انرژی فیلدز هست، روی فیلد های انرژی افراد اثر میگذاره. خب اینو کامل نمیتونم بگم چون گاهی اوقات بالاتر میره و نمیتونم بگم که دقیقا حتما این سنتر هست، ولی 528 کاملا مشخصه که ایشون واقعا دارن تو این طیف فرکانسی کار میکنن. خب حالا پس بیایید حذف کنیم فرکانس هایی که بزرگتر و کمتر هست توی رنج، فقط فرکانس هایی رو نگه داریم که تو رنج 400 تا 600 هرتز هستند. گوش میدیم همون نمونه رو. خب اگه دقت کرده باشید، حداقل برای من اینطور بود، مثل این مونده که یک شخصی با یک فلوت یا یک نی بسیار خاص داره یک آهنگ رو میزنه. در واقع این آهنگی است که شما هر دفعه به صدایشون گوش میدید، وقتی ایشون دارن انرژی تولید میکنن دارید میشنوید. این آهنگی است در واقع در رنج فرکانس های معجزه‌آسا که ایشون دلخراشی این فرکانس ها رو گرفتن و به صورت آرام شما دارید اینو گوش میدید. پس به نظر بنده معجزه‌ای در کار نیست و شفابخشی صوتیشون به خاطر حنجره ایشون هست و در واقع
شفابخشی از طریق اصوات ایشون چیزی کاملا علمی است. به عنوان حسن ختام 2 نمونه دیگه از کارهای ایشون رو براتون میذارم در رنج فرکانسی 400 تا 600 هرتز و میخوام اگر ممکن باشه براتون برای من بنویسید که آیا این اصوات در واقع در این رنج به خصوص روی شما اثر بیشتری میذاره از صدای خالص ایشون یا کمتر و شما اینو چجوری میبینید که بتونم انشالله در دقیقات بعدی ازش استفاده کنم.
خب در اینجا تشکر میکنم که به صحبت‌های بنده توجه کردید. پس اگر خواستید با بنده تماس بگیرید میتونید از ایمیلی که اینجا نوشته شده استفاده کنید. یادتون باشه اگر در مورد آقای دکتر اکبری بود، راجع به نتایجی که احساساتی که نسبت به صوت‌های انتهایی داشتید، حتما اسم ایشون و دکتر اکبری رو توی سابجکت نامتون بگذارید. خیلی ممنون. خدا نگهدار.